به نام خدا. با سلام خدمت همراهان گرامی. امروز با یک مدل بافت بسیار زیبا و آسون در خدمت شما عزیزان هستم. این مدل مناسب برای بافت بولیز، ژاکت، کلاه و شال گردن مردانه و زنانه هستش. تعداد دونایی که ما برای این مدل نیاز داریم مضربی از عدد 14 به اضافه 2 تا دونه برای حاشیه‌تون در نظر بگیرین. مدل در 8 رچ کامل میشه. روی کارمون هست، پشت کار. باز هم از تمام عزیزان درخواست دارم به کانال یوتیوب ما سر بزنید، ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا ویدیو جدیدمون به دستتون برسه. با لایک و کامنت به ما انرژی مثبت بدین. از حمایت و همراهی همه عزیزان ممنونم. با هم نمونه کار رو شروع میکنیم. خب برای این نمونه گفتیم مضربی از عدد 14، 2 تا 14 تا 28 تا به اضافه 2 تا برای حاشیه. من 30 دونه سر انداختم. با هم بافت رو شروع میکنیم. رج اول، دونه حاشیه همون هست، بر میداریم 2 تا به رو، 1 2، 1 دونه به زیر، این 1 مرتبه، دوباره 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 2 مرتبه، 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 3 مرتبه، 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 4 مرتبه این کار رو تکرار کردیم. 2 تا به رو، 1 2 2 4 6 8 10 12 14 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار هستش. 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 1 مرتبه، 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 2 مرتبه، 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 3 مرتبه، 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 4 مرتبه و 2 تا به رو. دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج دوم. دونه هاتون به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به زیرن به زیر ببافین و دونه هایی که به رو هستن به رو. میرسیم به رج سوم. رج سوم میتونم درست مثل رج اول هستش. دونه حاشیه رو برمیداریم، 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 1 مرتبه، 2 تا رو، 1 دونه زیر، 2 مرتبه، 2 تا رو، 1 دونه زیر، 3 مرتبه، 2 تا رو، 1 دونه زیر، 4 مرتبه و 2 تا به رو. 14 دونه مدلتون تموم شد. دوباره تکرار هستش. 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 1 مرتبه، 2 تا به رو، 1 دونه زیر، 2 مرتبه، 2 تا رو، 1 دونه زیر، 3 مرتبه، 2 تا رو، 1 دونه زیر، 4 مرتبه و 2 تا به رو. دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج چهارم. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به زیرن به زیر ببافیم و دونه هایی که به رو هستن به رو ببافیم. میرسیم به رج پنجم. رج پنجم میتونم درست مثل رج 1 و 3 هستش. دونه حاشیه‌تون رو برمیدارین، 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 1 مرتبه، 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 2 مرتبه، 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 3 مرتبه، 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 4 مرتبه و 2 تا به رو. 14 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم. 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 1 مرتبه، 2 تا به رو، 1 دونه به زیر، 2 مرتبه، 2 تا رو، 1 دونه زیر، 3 مرتبه، 2 تا رو، 1 دونه زیر، 4 مرتبه و 2 تا به رو.
دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. رج ششم، دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به زیرم به زیر ببافیم و دونه هایی که به رو هستن به رو. میرسیم به رج هفتم. دونه حاشیه رو برمیداریم، یک دونه به رو. 6 دونه میخواد با هم جابجا بشه. ستای دوم رو با میل سمت راستتون نگه دارین. دونه ها از میل خارج میشن. اول این سه دونه اول ببینیم و این سه تا میاد جلو قرار میگیره. به این ترتیب دونه ها رو ببافیم. یه دونه به رو، یه دونه به زیر، دو تا به رو، یک، دو، یه دونه به زیر و یه دونه به رو. این 6 تای اول جابجا شد. دوباره 6 تای بعدی رو میخوام جابجا کنیم. 3 تای دوم، ببینین این 3 تا رو با میلتون نگه دارین. دونه ها از میل خارج میشن. اول 3 تای جلو رو بگیریم و این 3 تا میان جلو قرار میگیرن. یعنی حرکت به سمت راست. دونه ها رو به این ترتیب میبافیم. یه دونه به رو، یه دونه به زیر، دو تا به رو، یک و دو، یه دونه به زیر و یه دونه به رو. ببینید حرکت چرخشیش کاملا مشخصه. و یه دونه به رو. تعداد دونه های مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم. یک دونه به رو، جابجایی داریم. 6 دونه رو میخوایم با هم جابجا کنیم. 3 تای دوم رو با میل سمت راستتون نگه دارین. دونه ها از میل خارج میشن. اول 3 دونه رو بگیریم و این 3 تا میاد جلو قرار میگیره. دونه ها رو به این ترتیبی که میگم ببافین. دونه اول یه دونه به رو، یه دونه به زیر، دو تا به رو، یک، دو، یه دونه به زیر و یه دونه به رو. جابجایی اول. 6 تای دوم رو میخوام جابجا کنیم. با میل سمت راستتون 3 تا دونه دوم رو بگیرید. دونه ها از میل خارج میشن. اول 3 دونه رو بگیریم و این 3 تا میاد جلو قرار میگیره. دونه ها رو به این ترتیبی که میگم ببافیم. یک دونه به رو، یک دونه به زیر، دو تا به رو، یک دونه به زیر و یک دونه به رو. یه دونه به روی تکی هم بعدش داریم و دونه آخر که دونه حاشیه‌تون هست. میریم رج هشتم. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به زیر هستن به زیر ببافیم و دونه هایی که به رو هستن به رو. خب ببینید عزیزان، مدل ما الان کامل شد. شما مجددا از رج 1 تا 8 رو تکرار کنید تا مثل نمونه بافت من مدلتون از داخل هم رد میشه و پشت سر هم قرار میگیره. باز هم از تمام عزیزان درخواست دارم به کانال یوتیوب ما سر بزنید، ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا ویدیوهای جدیدمون به دستتون برسه. با لایک و کامنت به ما انرژی مثبت بدین. از حمایت و همراهی همه عزیزان ممنونم. امیدوارم این نمونه کار رو ببافیم و از اون خوشتون بیاد.